خیلی خوبه. اونی که فرصتش داره از دست میره داره برای پرنده دون میریزه. تو ساکت باش. هنوز 1 دقیقه فرصت هست. 1 دقیقه تو چند ثانیه تموم میشه. بعد روز و ماه و سال. دقیقاً 1 سال دیگه میای همینجا و میگی برای 1 ساعت اومدم مامان. عمه بهم گفته فقط 1 ساعت فرصت داری بری و بیای. عمه گمشه بره به درک. همیشه قبل از هر کاری همینو میگی. 20 ثانیه. 19 18 17 16. خب بابا اومد. زلیخا من اینجام بابا. آها، پس همه اینا تحت سرپرستی توه، آره؟ نه حاج آقا، من خیلی وقت از سرپرستی همه چی دست برداشتم. مگه ندیدی؟ جلوی چشمای خودم عقد کردن. منم مثل غریبه ها فقط شیرینی خوردم. اون قسمی که خورده بودم که میرم، جلوی خودتون قسممو شکوندم. خب تو چی؟ پشت تلفن به عمت چه حرفایی زدی؟ بهش گفتم که شما رو برگردونه. آخه از صبح رفته بودی. خبری از حمیدم نیست. ساعت 9 شده بابا. دیگه چی گفتی؟ زود باش بگو. گفتم تا 1 ساعت دیگه بفرستن خیلی بهتر میشه. ولی شما 15 ثانیه زودترم اومدی. یعنی تو عمتو تهدید نکردی ها؟ تهدید؟ تو بهش گفته بودی که عمران مقیس یه بیارزه است. تازه اینم بهش گفتی که تو هنوز منو نشناختی. همه رو گفتم ولی نگفتم پروین. بیادب. اول اون بود که گفت. تو هنوز منو نشناختی دختر. پس معنیش اینه که تو باید بیادبی کنی؟ من به عمران مقیس گفتم که بیارزه است. اون موقع همینطوری از دهنم پرید. ولی اون بیشرف به هم ثابت کرد که میتونه بیارزه باشه. داری جلوی بابات زبون درازی میکنی؟ زبونو تو از حلقت میکشم بیرون. شما اومدین دیگه قضیه تموم شد. اگه بخواین عذرخواهی میکنم. الان عذرخواهی کن. همین لحظه باید عذرخواهی کنی. بگو که عمه من اشتباه کردم. من شرمنده‌ام. از شما هم عذرخواهی میکنم. حرف بزن. حرف بزن. چیه نور محمد؟ من زلیخام عمه خانم. ها بگو. ببخشید عمه. اگه بیادبی کردم برای همین عذرخواهی میکنم. آها، پس سر عقل اومدی. درسته، چون بابام خیلی کتکم زد. بفرما. یعنی عروس 1 روزه رو زد؟ کاسه ای زیر نیم کاسه است عمه. قبلا بابام هیچ وقت منو نزده بود. نور محمد جلوت وایستاده نه؟ همینطوره. وایستادن رو دارن گوش میدن. جلوی خودشون دارم میگم. قبل از اومدن من بابا دیگه پیش شما نمیان. چی؟ دارم تهدید میکنم عمه. مامانم خیلی به خاله بشرا شک کرده. بیقراری بابا رو هم که میبینم حس میکنم یه خبری. بی حیا. گوشی رو قطع میکنم عمه. بابام بازم عصبانی شده. گوشی رو بده بهم. دیگه زندت نمیذارم دختره بیشور. بس کن دیگه حاج آقا. با کتک زدن یا کشتن هیچی درست نمیشه حاج آقا. وقتی دخترت عصبانیه نباید عصبانیتشو بیشتر کنی. این خونه داره رو به نابودی میره عاطفه. دیوارای این خونه هم رو سر خودت خراب میشه. همینطورم سقفش رو سر بشرا. با چشمای گرد کردت نگام کن حاج آقا. سنگ یه یار 4 روزه رو اینقدر به سینه نزن که زنی که 25 سال زنته و دخترای جوونت که از دست تعجب کنن. داری باهاش ازدواج میکنی؟ یا فقط وقتتو میگذرونی؟ نکنه واقعا عاشق اون نکبت شدی؟ میخوای حرف مفت بزنی؟ خب بزن. داری از سنت خجالت میکشی؟ خجالت نکش.
عشق اصلا و ابدا ربطی به سن و سال نداره. تو باید سزای کاراتو میدیدی عاطفه. سزا تو هم حتما میبینی. خود تو باعث شدی زندگی من 25 ساله به هدر بره. 25 سال نه، بلکه 50 سال حاج آقا. 25 سال برای تو، 25 سالم برای من. سال برای منم ساله، اونم به باد رفته. سزای اونم حتما میبینی. بعدشم کسی که سزا میبینه بعداً متوجه میشه کی به بادش داده. من دارم میرم خونه خواهر. خیلی مبارکی. همونجا هم میمونم. حمید محمدم میاد خونه؟ یا اونم میخواد پیش همون تحمیل بی همه چیز بمونه؟ دهنمو باز نکن زن. دهنم باز بشه اینجا رو به آتیش میکشم. کسی که قبلا سوخته و تبدیل به خاکستر شده رو داری از آتیش میترسونی؟ حالا بگو میخوای بری اونجا چی کار کنی؟ با بشرا ازدواج میکنم. همینم باید میشد. این ازدواج 20 ساله که عقب افتاده. اون بشرای عوضی وقتی طلاق گرفت برگشت مطمئن شدم که الان جونت در خطره. گوش کن حاج آقا نور محمد، ازدواج کن تا منم ببینم چی میشه. معلومه که ازدواج میکنم. حالا میبینی عاطفه خانم. گوش کنین بابا، اگه بخواین مجدد ازدواج کنین منم از عمران مقیس طلاق میگیرم و نشونتون میدم. زبونتو از حرفت دستتو بکش میکشم نور بیرون. محمد، وگرنه روزگارتو سیاه میکنم. تا دیگه طلاق نمیگیری؟ من طلاق بگیرم؟ پس دیگه کی منتظر برگشتنت باشه؟ باشه 25 سال تا حالا 5 تا دیگه هم روش. چطوری سرشو انداخت رفت، درست مثل بچه ها.